سنگت رو داشته باش. Yine turşuluyordu. کامل خوردش کنی؟ اینجوری خوردش میکنم باید حساب کنم. Viene más, pues viene todos, viene con
چیزه درست دارم میزنم؟ با اینجا بیا برای خود بگیر او سخت سخت عرقم در اومد شکته نمید جواب منابی هم واقعا سخته نسبت پیاز با گوشتش باید چقدر باشه؟ هر کیلو 200 گرم. کیلو گوشه این باشه 200 گرم پیاز. شما بزرگ بزنم یا کوچیک؟ در مادر داد
همونجا که بس هم یاد گرفت. کباب میان اینو سوسول بازی نمی‌کنه. این چند گرمی الان 700 است؟ 480 این کیلو دیگه 500 گرم اینه کیلو 500 گرم. کجا دیدی آخه کباب قانون سنتی سنگک سنتی خدا این سنگک رو داشته باش یه همه جور آش واقعا هست این سنگک Yine piyaz bitiyor. سبزیش اینم کباب قناب حرفه‌ای قانون سنگک یه لقمه حرفه‌ای بزنم
باید همینجور خالی بخوری. همشون نگه عالی. نگاه کن کبابو. کبابی که میبینی از یکی از کباب‌های معروف شهر بنابه که به این اسم معروف شده، کباب بناب. با این دور محلی هم میچسبه. جای همه تون خالی. اینم کباب بناب.